یعنی خیلی کارهای هست که میخواستم انجام دهم اما نتوانستم. خیلی زیادن. میخواستم با مادر عزیزم بسیار خدمت کنم که میسر نشد. پدر خدا رحمتیم خیلی بر وقت گذشت که ما جوان بودیم، قدرش نمیدونستیم، نشد که خدمت کنیم. حالی یادم میاد که خیلی استادایی بود در کنار ما که مثلا ما را ساختن، همه چیشون دادن برای اینکه ما جوان مرد شویم، مثلا اینجا بیایم برای شما اینترویو تیم، اما خدمت اونا رو نتونستیم به جا آورده، عقلمون نمیرسید. و حالا هم مثلا خیلی کارهای هست میخوای کردن اما دستت نمیرسه. زندگی است. خب دیگه چیکار کنیم؟ همین است. آدم محصول همین گونه کمبودی ها هست. هر کسی دیگه هم، شما هم وقتی کنیم جای مدنی بودین خیلی چیزایی داشتین که این ما از نگاه انسانی گفتم، اما کارهای ناکرده زیادی هست. فرض کردیم آدم میتونه که در مثلا در 40 سالگی میتونه یک موفقیت را به دست بیاری، اما این نمیتونستی در 20 سالگی به دست بیاری. ما هرگز در این باره اندیشه نمیکنیم. یعنی اگر آدمی که در 60 سالگیش به جای میرسه، اگر این در 40 سالگیش میرسید، در 60 سالگی خیلی جای دیگه میرسید. یعنی این کمبودی ها، این نارسایی هایی که در زندگیم بود مثلا حد و حدود ندارم. من خیلی یه وقت میشینم به خودم نفرت میکنم، میگم که چرا راه دادی که بعضی کارا امکان بود از دستت می اومد نکردی، اما دیر شد دیگه. حیف. خب دوستی و محبت تقریبا یک مفهومن و تقریبا یک چیز افاده میکنه. یعنی محبت، آدم اگر با محبت مثلا مسلح باشه، به همه مشکلی، به همه کمبودی های زندگی اگر از نگاه محبت نگاه کنه حتما موفق میشه. در هر صورت خودشه و سلامتیش نگاه میداره. چرا باید باور نکنیم؟ مثلا بازم میگیم که ما یک مثلا قریب 5-6-10 ساله را پشت سر کردم و این تجربه اجازت میده بگیم که بله، آدم خودش میسازه. اگر یک کس بیچاره است، حتما محصول افکار و رفتارش در زندگی است. اگر یک کسی به جای رسیده است، حتما این هم محصول افکار و رفتار و هر چیزی که هست در زندگی او را به همینجا رسانده است. یعنی ببینین خیلی ها هستن، فرض کردیم ناخواست، من شاهد بودم این کارم که ناخواست مثلا یک بیچاره روزی دیگه میلیون ها در سرش میریزه و از بس که نمیتونه برداشته. اگر این سوال تو را با قیمت پول اگر جواب چین، یعنی از بس که نمیتونه برداشته، از بس که اون برداشته تونستن در کار، یعنی بعد چند مدت میبینیم که بیچاره است و پس کی او را به همین حال آورد؟ خود او. یعنی برای همینم بسیار وقت من این حرف میزنم در شاهدی بسیاری ها که فرض کردیم خداوند با اون مثلا قدرت و تواناییش که هست، هیچ کسی را در همه انسان هایی که مثلا خلق میشن، هیچ کس از یک کسی دیگه زیادتر نمیتونه. همه کس برابر میتونه. سوپر میلیاردرم و یک آدم بیچاره هم، اما این سوپر میلیاردر میتونه تواناییشه فرض کردیم به جای برسانه، اما اونی که بیچاره است بیچاره میمونه. اما که ویرا نداده باشه خدا، این گونه کار من نمیشناسم.
خب چرا انسان ها نمیخوان با کسی دیگر مانند نباشه؟ خیلی انسان ها رو میدونم که میخوان با کسی دیگر مانند باشن. یعنی اینا شما میدونم آدم با کسی مانند بودن نمیخواه وقتی که رفتار بد داره. یعنی همون پند خیلی مشهوره که این آداب رو از کیا مختی از بیادبان، هر چی که در آنها دیدم و تنفر کردم، یعنی خودم رسیدم به جای دیگه. یعنی ببینید در هر حالت هر گونه رفتار است. اگر که بد باشه آدما نمیخوان که تقلید کنن و با اون مانند باشن. اما ببینید آوازخوان‌های هستن، عارف و عالم های زیادی داریم که فرض کردیم ما همگی میخوایم که شبیه اونها باشیم، مانند باشیم. یعنی این وابسته از حالت است که کی است که با اون مانند باشه یا نه. یک فرض کردیم آدم کشن نمیخوای که با وی مانند باشی، میخوای با آدم مانند باشی که شاعر است، نویسنده است، هنرمند است. بله، وقت تبابت نمیکنه وقتی که آدم مثلا زمان از دست میده. ببینید همون در اون سوال قبلی درباره گفتم یک میلیونر میرسه میلیونر میشه برای اون که وقت از دست نمیده همه چیزه. اما اونی که میلیونر نمیشه زمانی که خداوند میتیش که تو سمتی همون برابر فرض کردیم اگر 5 کیلو دادن باشه از طرف خدا، همون زمان 5 کیلو دادن اوه میگیره و استفادهش نمیشه، وقت میره و هیچگاه دیگه برقرار نمیشه. نه سلامتیش برمیگرده نه جوانیش برمیگرده، یعنی وقتی رفته. حتی این ما داد و گریف مونه فقط با کیلو تیلا برکشیده استیم، اما میتونه خیرت باشه. یعنی کتابی که در 15 سالگیت نخواندی یا مثلا اون دایره موضوع هایی که تا 25 سالگیت فرا نگرفتی و اگر تو 40 ساله هستی اکنون هرگیز فرا نگرفتی، این وقت هرگیز برگرداندن نخواهد شد. من خیال میکنم که مشکل نیست اگر آدم خودش پخته رسیده باشه. ببینین مثلا خیلی هستن این اگر ببینین همون مثالی که من میارم اگر که درست باشد درک سوالت هم آسانتر میشه. مثلا ببینیم پهلوانایی که از خودشون باور دارن هیچگاه با حق و همسایه‌شون در کنارشون مثلا نشان نمیتونن که اینا مسکولای اینقدری دارن و یک تا میتونن بزنن 4 کس افته، اما هرگیز این کار نمیکنن. و برای این گونه یعنی برای آن که یک کسی را ببخشی پهلوان بودن در کار است. من این خیلی میخوام یعنی پهلوان باشی و گذشت کردن آسان میشه. اما اگر پهلوان نباشی تو میتونی جوست 80 کیلو باشه یا 120 کیلو باشه اما در درون 2 گرم نباشی. اما اگر جوست 5 کیلو هم باشه در مثلا داخل 70 کیلو غرور و پهلوانی باشه آدم میبخشه، آدم میتونه بخشیده. یعنی بخشیدن از این وابسته است که آدم چند گرم آدم است. بزرگترین خطا من این نمیدونم بزرگترین خطام چی بود. بزرگترین خطام وقتی که فاکولته یوریدیکی نرفت. او بعد از جواب به این سوال خندید. یعنی بزرگترین خطام خیلی بود. یعنی بزرگترین خطا احتمال وقتی که بود که تولد شدیم. بزرگترین خطا وقتی بود که در تاجیکستان تولد شدیم. چرا مثلا در پاریس تولد نشدیم؟ چرا در لندن تولد نشدیم که یک کسی دیگه می شدیم یا جای دیگه می رسیدیم؟ چرا؟ خب همین. از نیروی اونهایی که نابغه‌اند، از نیروی آنهایی که
هنر دارن، استعداد دارن. ما از نیروی استادا استفاده نمیبریم، از نیروی لشکری بی پایانی معلم ها در این کشور استفاده نمیبریم، از نیروی زیایی ها استفاده نمیبریم، وگرنه ما پیش میرفتیم. چرا؟ یعنی ما چند وقتی آخر شاهد شدیم که فرض کردیم گاه ها متاسفانه میتونه که یک آسیابان فرض کردیم مدیر معارف باشه، یا یک مدیر معارف میتونه که راهبر ژورنالیستا باشه که دو دنیا هست، اینا با هم هیچ در قیاس. مثلا یک آدمی که انجینیر است نباید مدیر فرما باشه، یک آدمی که مدیر فرما است و تخصصش عالی میدونه نباید و فرض کردیم راهبر فرهنگی باشه. خب این چیزا فرق داره. همین.